اگر انسان ها زندگی خود را متوجه شونه و زندگی خود را بفهمه مقصد چی را، حیات خود را، وجه تخلیق خود را بفهمه، بسیار از مسائل ها حل میشه. و امروز در دنیا ما میگن تباهی و بربادی و مصیبت ها و مشکلات میه که انسان ها در شدت در غفلت مبتلایه. در غفلت رنگارنگی دنیا، گفتم قبلا هم گفتم، پیسه، دولت، مقام، قدرت طلبی، تکبر، مختلف چیزا انسان را از خود بیگانه کرده. و انسان در چاند رسید، انسان در ماه رسید، انسان مختلف ایجادات شد، در او کشف کردن دنیا را، حقایق شد. لیکن یک بهترین چیزی که خود باید حقایق رو کشف کنه، کشف را نمونه. گم شده اصلی را انسان کشف نمونه که خود انسان دنیا هست، خود انسان. عزیزان من، لذا از بستی که انسان ها در گناه مبتلا میشه و در غفلت مبتلا میشه، آیه قرآن قبلا هم گفته، امروز کم توضیح میدیم. خداوند متعال چی میگه؟ ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والانس. ما بتحقیق جهنم را زرع، یعنی آفریده، یعنی خلق. جهنم را خلق کردم که برای بسیاری کثیر، یعنی بسیاری از جن ها و انسان ها. لهم قلوب يفقهون لا يفقهون بها، لهم اعین لا يبصرون بها، لهم آذان لا يسمعون بها. قلب دارن و اینها از قلب و استفاده نمونه. وعظ و نصیحت برای قلبی از نه تاثیر نمیده. و بسیار کلام که واقعا انسان که در گناه ها زیاد در شدت مبتلا شد، آیه قرآن میگه قلب چی تاثیرگذار نیه، یعنی که خود طرف انسان باید. لهم اعین، یعنی دو چیم داره لیکن در اون نمیگن حقایق را. لهم آذان، گوش داره، و آذان یعنی گوش داره لیکن میگنی که از گوش خو وعظ و نصیحت برایش عمل نمونه. که قبلا در خدمت شما گفتم در این مرحله از غفلت انسان اگر رسید، خب لذا قرآن در دیگه جای میگه ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم و علی ابصارهم. خب سوال ایه که آیا خداوند متعال که رحیم رحمان است، کریم، چطور میشه که جهنم را خلق کنه، پیدا کنه برای کثیر از انسان ها و از جن ها. جن ها رو خبریم که سنی میگه نداره، فقط شیعه یا کافره، در وسط نیه دیگه. بسیاری از جن ها و انسان ها برایش پروردگار عالم جهنم خلق کرده. برای چی؟ خدایا تو رحیمی، تو کریمی، جهنم را برای چیز کس خلق کرده. باز دیگه آیه دیگه ما خداوند متعال میگه که الا من رحم، خداوند رحیم است، کریم است و خیال میترسته که خلقهم، که برای از ما خلق کردم بهشت را. پس معلوم میشه که خدا هم جهنم را خلق کرده برای انسان ها، هم بهشت خلق کرده که خود شما خبریم که از گیر علما میشنیم که جهنم هم است و بهشت هم است. اینجا علما ما میگه که خب خدا چرا این دو چیز را خلق کرده؟ ما یک مثال میزنم، شاید در مثال شما کم زره بفهمید، کم توجه میخواه. بیسی که ما بسیار نیچورش میخوایم بیان کنم، بیسی فلسفیه کم. نجار یا ترکان میگیری، هر چیز میگیری ترکان میشه. نجار کی دروازه جوړ نه، مگر ترکان میخواه یک دروازه جوړ کنه، چیکار نول؟ مور چوب جمع نه، جنگل یا درختار مور میره که اون مناسب باشه تا درخت تا دروازه رو جوړ کنه. غایتی اما تارگت آخری ترکان چیه؟ مثال کے طور پر فار ایگزامپل میگیم دروازه، باید دروازه رو چوبار جمع کنه، بزرگ رنده کنه شیره، تب جا که او دروازه رو باید فیچ کنه. در این دوران رنده که مونه باز چوبا چکار میشه؟ بیکار میشه، باید نار دور بیندازه، پوستی خودی چوب که رنده مونه میندازه. یا یک کاشتکار دهقانی که دمونه زمین خو گندم را کسته تخم شرکسته که میرزه و چند دیر بعد او باید در ثمر برسه. دیرو وقتی دیرو شی میشه میگنی که بعضی از گندم ها را یا چاول دیرو مونه و میگره ثمر شی میگره، لیکن دمزی دوران بعضی از چاول یا بعضی از دیرو که دیرو مونه یا گندم آفت زده میشه، کریم مخرشی را. لذا هدف اصلی و غایت اصلی یک ترکان چیه؟ دروازه. غایت اصلی یک
که دهقان یا کاشتکار او چیه میگم چاول گیر مباید که سمرش گیر مباید. لیکن در کنارش عزیزان من بعضی کارها هم موشه، مثلا اون افزاده کریم مخرد گنده موشه، دروازهش بعضی ازی چوبایش پر دروازه فیش نمونه پرتاب کنه باید. لذا ترکان دو هدف داره، یک هدف اصلی مایه، یک هدفش در زیمش مایه نقلی. مثال خداوند متعال میگه که هدف اصلی پروردگار عالم، غایت اصلی پروردگار عالم میگه که تمام انسان ها در کجا بره؟ رحمت چی شامل حال انسان هاش نشون ببری دبری بهشت بره. لیکن میگن که انسان بعضم خدا میگه ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والانس، ما بسیاری از افرادها را گرفتم، برای بسیاری از انسان ها و جن ها جهنم ها. لذا از اینجی باز سوال مایه که هدف خلقت اصلی یعنی غایت اصلی پروردگار عالم خب بهشت شد، جهنم در زمین شما یعنی در زبات چی و مرحله شما چرا ایترست چرا ایتر میشه؟ بس خدا خودش دمزی آیت علت چی میگه؟ فلهم قلوب، اونا قلب داره. قلب نه به معنی که the heart is only pumping machine کی میگه نه اوتر نیه. قلب یعنی معنیش هست که روح انسان، عقل انسان، شعور انسان، فکر انسان. قلب در معنی قرآن بسیار معنا داره. قلب چی هدایت نمیگیره، لا یفقهون بها، فقه نمونه، نیش اثر نمونه. لهم اعین، شما مردارو میگرنین. اگر ما کم دیر کدم درس را کم ذره درس رو طولانی کدم، میشه کلاس طولانی کدم، ممکنه شما مر بینگرین در آخرش که گیچ اگر شدین دیگه در عمر نمیگن، ولی تو همون دیگه لیکن مردارو نمیگرنین. یا انسان گو پریشانی که بهش مایه، پریشان که انسان میشه. خب انسان بعض وقت گو کس در تو غمونه، بعض وقت میگه بعض گو کس میگه ما طرف سلام کردم ای مغرور شده طرف از ما توغ نکرده، در حالی که بیچاره دیگه قدر دست خود کو مگن میشه تو غمونه لیکن نمیگن. انسان میتره میگه چیم داره حقایق عالم را، حقایق از خود خورا، حقایق آخرت را نمیگن. وقتی حقایق آخرت را نمیگنید چی میشه؟ گناه ها مبتلا میشن، نماز نمیخوانه، روزه نمیگیره، خدا نخواسته غیبت هم مونه، تکبر مبتلا میشه، فرعونیت من ذهن شمایه، من افکار شمایه، من جسم شکسته دیگه زوبات زندگیش تباه و برباد است. پس علت یزی که این خداوند متعال ولقد زرعنا لجهنم كثيرا کی گفته او هم سبب و علت چی کیه؟ موشموها هستی که اما شاکرا و اما کفورا. ما انسان جور کدوم لیکن ای که در راه ای یک جایش قرار دادیم که اما شاکرا یا شاکر است شکرگزاره این طرف خدا ما، یا اما کفورا یا ای که رای غلط را کفور یعنی رای منحرف را انحراف را اختیار کنه. وقتی که انسان رای انحراف اختیار کرد میشه مستاق از این آیت که ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والانس، از او انسان ها قرار میگیره که جهنم برای از او خلق شده. لذا مو شماها خود مو هستی که جهنم را هم جرمونی، مو شماها خود مو هستی که بهشت را هم کسی جرمونی. خداوند متعال مورا از طاقت از از قدرت از اذن از که مور اختیار داده مو کارهای انجام میدی، افعال کو انجام میدی. بعد از اینکه تا کار شد خدا واسه د فورن مایا نمزی آیته که سوره اعراف آیت نمبر خیال که 79 یا 179 مگه اولئک کالانعام، ای افرادهایی که ولقد زرعنا لجهنم كثيرا که اینا جهنم بسیار از افرادها مستحق جهنم است، انس و جن. اینا کیه؟ اولئک کالانعام، اینا کسانی است که مثل چارپایانه. بل هم ازل سوال خداوند متعال مور چرا تشبیه حیوانات قرار داده؟ اینا حیوانه. مگه به خاطر از اینکه وقتی انسان جهنمی شد، غفلت مبتلا شد، هدف خلقت خود از فراموش کرد، اینا مانند حیوان هم میتونه بیچاره. قبلا گفتم حیوان چیکار داره؟ مخره قومونه و مخ خاوکدو و نان خوردو و د جنسی لذت دو چاوکدو که حیوانات مو برابری. لذا وقتی که ما او خلقت اعلی خوره کمال خور که طرفش باید سفر کنم و فراموش کدوم ما مشو مانند کی حیوان. بس زمینج پروردگار عالم اکتفا نمونه، روک نموشه. رستم که تو مانند حیوان میشی، بل هم ازل بلکه تو از حیوانات هم چی میشی؟ پستر. به خاطر چی؟ به خاطر ازی یک صلوات بخوان محمد ولی به خاطر چی؟ به خاطر چی؟ به خاطر ازی ازن من برادرانی من
که مگه مانند حیوان شما هستین وقتی من علم منطق ما مگه مال انسان چیه؟ مگه حیوان و ناطق یعنی هم حیوانی تعریف انسانی که من definition انسانونه هم ناطقی یعنی هم او خصوصیات حیوان ما بین موجوده هم خصوصیات فرشته ها من موجوده که ناطق یعنی صاحب فکر و صاحب شعور و مور همین ناطق بودن و همین صاحب شعور از حیوانات مور چیکار نه ممتاز مونه مور جدا مونه مقام و بالا مونه لیکن وقتی که ما مستاقی ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس شدم ما او ناطقیت را از بین مبرم ما مال انسان مثال که پرت دوانی جهنمی مقال حیوان یعنی تو فقط اداپت کردی امو خصوصیات حیوانیت را خوردی خواو کردی دنیا را منزل خو خیال کردی آخرت را تو هیچ خیال نکردی تو کمال را دیگه مثل مانند حیوانات دیگه سوچ هم نمونی درو باز ما میگه کلام عام نمیگم بل هم ازل ما حیوانات هم پس داشت مسجد خوب دغور گوش کی نزن یک نکته علمیه میگه به خاطر از اینکه حیوانات او صلاحیت را و او ابیلیتی را و او استعداد را نداره که کمال الهی برسه تو او استعداد داری او کمال داری خداوند تو طاقت و قدرت داده که تو کمال برسی تو استفاده نمونی لذا تو حیوانات هم پستر میشی حیوانات هیچ چیز نداره که طرف خدا نموره طرف کمال نموره تو منی تو استعداد است تو میتونی خود خلیفه جور کنی تو خود میتونی از فرشته هم بال ببری لیکن واقعا عزیزانی من برادر من ما چقدر پست میشی چقدر در گناه ها مبتلا میشی چقدر ما در رنگارنگی دنیا چقدر ماده گیرایی ما گرفتار میشی که اصلا ما سوچی از این ناطقیت بودن کو یا کمال بودن خو را نمونی اینها را کی متوجه میشه بهتری اولیاء الله کی متوجه میشه خود امام حسین علیه السلام که محرم نزدیک و شما نوحه تیاری واقعا یکی از اهداف از این نوحه که میخوانیم دمنه ذهن چمو زانی من نمیباشه که ما پیغام حسینی علیه السلام را باید برسونیم تا امام حسین دیسایز مور بگیره خب ما قبلا گفتم در سالهای قبلا گفتم مختلف جایا گفتم پیغام ما باشه برای که گوش مونه که امام حسین علیه السلام اگر فقط خدای نخواست نعوذ بالله نعوذ هزار مرتبه خاک بدهانم اگر قبول میکرد بیت یزید را کفش امام حسین خانه امام حسین دیوارای امام حسین فرش امام حسین از همه ابریشم شاید از طلا که یزید جور میکرد لیکن امام حسین علیه السلام قبول نکرد به خاطر چی به خاطر از امام حسین فهمیده بود متوجه بود که اگر ما در از محدودیت از دنیا خود ما مبتلا کردم دیگه کار از ما تمام دیگه به همین خاطر زنی من عبودیت محض را که انسان میخواه متوجه شده در سرزمین کربلا متوجه میشه در دعای عرفات در سرزمین عرفات انسان متوجه میشه برای زایرایی که انشالله امسال موره زایرا خب این هم میتره شما در کجا رایین به طرف یزید رایین که بوری طرف یک شخصی را زیارت کنین یک هستی را زیارت کنین که او تعبد محض و عبودیت محض را انتخاب کرد در آخرین لحظه که جسم امام علی مقام سوراخ بود که راوی میگه ما امام رو گوش میگه درو چی میگه در زبان چی حرکت منه میگه لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم رضا بقضائک و تسلیما لامره امو بندگی را که است اوج بندگی را ما در تو میگه که واقعا امام حسین میگه که ما راضی هستم به قضای است تو نالو فیغان نمونیم در سوراخ انسان بدن انسان سوراخ شنه بازم بگه که ما در راضی هستم تو هر چی امر کنی ما در بریزم چرا به خاطر از زانی من که غافل نیه بیدار است خبر از مقصد حیات خو از مقصد زندگی خو خبر است امیدوارم از زانی من برادران من که مو مستاقی از آیه نباشیم یعنی همون آیه که افرادها را گفته بریزو انسانهایی گفته یا بریزو جنهایی گفته موضوعنا نباشیم که ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس فلهم قلوب قلب در اثر نمونه دیدی بازی را که وعظ و نصیحت مونی اصلا توجهش نمونه قبولش نمونه یا به ظاهر ممکنه تمپلی طور پر 5 منت 10 منت 20 منت یک روز ولی کس قبول کنه لیکن از بعد میگن یا مخرج و درک است چرا به خاطر چیز چون که پرده ها هم ده من دیل ازمو وقتی پرده ها استی ختم شد باور که معنی دزو بزرگوار میشه از او مشتهدی که نام امام حسین علیه السلام فقط میشنوید فقط تا روزه شروع نمیکرد تا اوگاه گریه میکرد و زار گریه میکرد به خاطر چی به خاطر که قلبش رقیق شده بود قلبش نازک شده بود برای قلبش پرده گناه اصلا نبود از من و
لذت علمی نشسته. لذت کجا؟ گفته به قول علامه تقی جعفر رحمت الله علیه که رفت که نجیب البلاغه را تفسیر کرده بود واحد آدمه که این کجا مونیم در بود سر خدا کجا سرگردان کجایی؟ ما انسان ها امروز در نظر از ما سرگردان هستیم، پریشان هستیم. چرا پریشان هستیم؟ چون گم شده اصلی که باید بری پیدا کنی، جستجو کنی طرفشی، سفر خوب باید جاری کنی، او خود انسان ها هسته. عزیزان من برادران